5 تا از بهترین روش‌های درمان خانگی کبد چرب. هلو گایز، چطوری بچه‌ها؟ توی این قسمت میپردازیم به 5 تا از روش‌های درمان خانگی کبد چرب. کبد چرب یکی از مشکلات رایج جامعه ما هستش که با تغییرات سبک زندگی و رژیم غذایی نامناسب به وجود میاد. با استفاده از روش‌هایی که داخل ویدیو بهتون میگیم میتونید که با استفاده از اونو کبد چرب خودتون رو داخل خونه درمان بکنید. اولین مورد مصرف میوه و سبزیجاته که یکی از راه‌های مؤثر در درمان کبد چرب افزایش مصرف میوه‌ها و سبزیجاته که این مواد غذایی به علت آنتی اکسیدان‌هایی که دارن باعث میشه که کبد چرب شما از بین بره. مورد بعدی کاهش مصرف چربی‌های اشباع شده هستش. چربی‌های اشباع شده موجود در غذاهای مختلف مثل گوشت قرمز، بیسکویت، تنقلات میتونه که باعث کبد چرب بشه و اون رو تشدید بکنه. پس بهتون توصیه میشه که اگر که از این مواد استفاده میکنید کلاً بذارید کنار و سعی بکنید که یک رژیم غذایی مناسب داشته باشید. میرسیم به قسمت سوم، یعنی مهمترین قسمت درمان کبد چرب در خانه. برای اینکه بتونید کبد چرب خودتون رو داخل خونه درمان بکنید بهترین روشش ورزشه و اگر که میخواین خیلی سریعتر این اتفاق بیفته باید به صورت منظم ورزش بکنید و سعی بکنید که برای ورزش ها به صورت هوازی باشه که میتونه تاثیرش رو چندین برابر بکنه. بر اساس مقالات 2023 مصرف چای سبز میتونه که باعث کاهش کبد چرب بشه و به شما کمک بکنه که از کبد چربتون کلا رها بشید و این مشکلتون رو برطرف بکنید. پس حتما بهتون پیشنهاد میکنم که روزانه 2 الی 3 فنجان چای سبز مصرف بکنید که این مشکلتون برطرف بشه. مورد آخر، مورد پنجم، کنترل استرس و خواب مناسبه. استرس مزمن و کمبود خواب میتونه که به افزایش خطر بروز کبد چرب منجر بشه. بنابراین برنامه‌ریزی برای کاهش استرس و ایجاد یک روال خواب منظم بسیار مهمه و میتونید که از روش‌هایی مثل مدیتیشن، تمرین یوگا، تکنیک‌های تنفس عمیق و ایجاد یک محیط خواب مناسب استفاده بکنید تا بتونیم که اگر که امکان ابتلا به شرایط بیماری کبد چرب رو داریم ازش جلوگیری بکنیم و به این بیماری مبتلا نشیم. خب بچه‌ها، مرسی که تا آخر ویدیو با من همراه بودین. اگر که کانال من رو ساب نکردین حتما ساب بکنید. هر نظر و ایده‌ای هم که داشتین داخل کامنت ها برام کامنت بکنید. حتما کامنت هاتون رو میخونم و سعی بکنیم که همه اطلاعات سلامتیمون رو با کمک هم بیشتر بکنیم تا بتونیم یک جامعه سالم داشته باشیم.